کار بعد انجام بده عزیزم. تو دوست داری با من بیای بری پیش عمو عیدی یا دوست داری بری پیش تیارا همه؟ تیارا. پیش تیارا؟ خب تا من لباساتو عوض کنم، موهاتو شونه بزنم. ببین ما اجازه نمیشه که موهاتو شونه نزنم. ماما گریه کنم. اگه گریه کنی منم نمیبرمت. فکر کردی با گریه کردن همه چیز درست میشه ماما؟ با گریه کردن که چیزی درست یکیش بار شلوارت زشته. میخواد چینو بدازه. کسی رو نمیدازه. الان مامانی میخواد لباس کنه تنت بگو خب؟ نه داشته نیا بلو. الان لباس میکنم تنت. خب مامانی بیا. نه بیا به تو اتاقات لباس کنم تنت برید پیش تیارا مرادی. تیارا ماما. نه ماما نباید بگی محمد، یا باید بهش بگی دایی یا باید بهش بگی عمو. خب باشه قربونت برم جانم. من به خدا آرومه. زیما ما اصلا ترس نداره موشونه کردن. ببین چقدر خوشگل میشی وقتی موهات شونه میشه. بذار این کلاه رو بذارم به سر مامانی. کلاه چیه؟ آفتاب نسوزونت. وایسا ماما وایسا پشتش رو درست کن. قربونت برم. به چرخی دمپایی تو ماشین الان میرم میارم. نه تو قاری. چی؟ بیاش تو قاری. ما تا زیر آب خاموش کنم. خواستم چایی این برا درست کنم. قربونت برم. خب گوشی مامان رو ندیدی؟ جگر گوشه داری؟ اینم گوشی مامان. سی بیچارم کجا خریدش ماما؟ مال مامانی بود. بگو خب الان من دوست دارم لنا خانوم بپوشش. بگو خب
و الان برات کوچیکش میکنم، اینم خوب میشه برات چون بزرگه. باشه قلبم؟ باشه انجام. آره. این چه؟ لینا خالدی. ماما چیه؟ مامانیه. مال مامانیه؟ لینا خالدی دیگه برش داشت برای خودش. ببینم اندازات شده. ای مامان کوچیک شد برات. یکم بیشترش کنم. درست شده. خب من سوزن اونجاست. کیفه تا بعد تا بریم مامان؟ دمپایی مامان تو ماشینه؟ بیارش. باشه تا مامان بغلت کنه. بودو ماما تا من داره خوب کنه. ماکارنا. چی؟ ماکارنا. ماکا کنه شده ماما. بسیار بگو گناهکار میمیرم. عشقم من دور چشات بگردم. ماشین ماشین بزرگه مامان ببین. دوست داری یه دونه ماشین بزرگ داشته باشی؟ آره؟ مامانی قربونت دارم. ماشین بزرگ. ماما ماشین بزرگ. آره. مامان گوشی؟ نه گوشی مامان. برو. سلام. مامان بیا. خبر چیه؟ ما هم جور برقی بکشیم؟ جور برقی بکشیم؟ جور برقی اتاقه نمی‌کردیم اتاقه. ها؟ تو آشپزخونه. تو مادرت بود این خودتونه. الان بش بده ماما بش. ماما خبر به اتاق. آره برو تو اتاق بش بده. Baba orası
خیلی لعوبه. ماما اشکال نداره. ماشک هرچی لعابو نه بزن. ماشاینی دست ماشک هرچی. مامان چی دارم؟ ماکان شیر خواهی ماکان. ماکان شیر خواهی برای بچم بیارم؟ شیر هست؟ خواهی؟ آره؟ نه. بیا بریم. بیا قربونت برم. بیا بریم ساعت بگیریم. من بکن ساعت ماکان امیر حسین چیه؟ دقیقه؟ برو بالا ماما. برو بالا. برو بالا. آره برو بالا. مریم جا اینو نتوسم آفیم. نمیشه قربونت برم. چیه؟ بیا بغلم. آره بابا جون بود ماما. آره. بیا. واسه کبو واسه خود بدرا بشون ماکا کدوم میخواد؟ این حالا کدوم میخواد؟ صورتی خب خب برو ماما اینم برای تو اینم برای خب برید بیا ماما بیام الان من حسابش میکنم شما برید با پله برید بیرون تا من حسابش بریم بیرون بریم سرم حسابش کنم ماما دیگه بر ندار چیزی خب بیا بغلم سلام خوبی؟ ما برید پیش عمو بیا برید پیش عمو بوده برید پیش عمو بوده آره
جان شدم چی گرفت خانه بغل کن. ببینم بچه بیا بیا بریم کار کنیم خودت میرم برام خودت میرم ها خودت میرم برام بچه‌ها استیم آمو آم برام نه آمو آم برام اینا فایده نداره بابا از اینا نه اینا آقای چنده خیلیه آم برام بشه ماما نده تو باکونه ده باکونه با چند وحش یه مایزنی میشه بیا اینجا بذارن هر کدوم مال هر کیلو برداره خب کدوم مالته؟ ای گفتی مال کدوم مالته؟ آفرین ما میخواین شانسیاتون رو باز کنی؟ بیاین تا ساعتاتون رو ببندم به دستتون ما خب بیا امه ساعتش رو ببندم به دستتون وای ببین چه ساعت خوشگلی داره بیا تارم ببندم به دستت مامان زشته ماما داری تو هم داری ماما اشکال نداره بیا امه بیا بشین بازیش کنم ماما سب کن اول این آجی رو باز کن چرا با دندون؟ ماما چاقو میاری برام یه دونه؟ نه قشنگ دارید بیا خب اینجوری باز محکم شانسی کیه؟ آفرین مروارید داریم ببین این چیه ماما؟ چقدر قشنگه این چنه؟ این آنم
ماما تلاش نی سکولت نداره. نه این خب بده اینو بذارم اینجا برای این برای کیاره دیگه مال نگیریم. مال خودشه. لنا مال خودشه، ماکان مال خودشه. ماکان یه باز کنم هر برات خودش داره. ماکان باز کن. نه ماکان چی داره؟ اخ جون اینو بگی تو دست قربونت برم 1 2 3 دو تا ماشین داره آره وای ببین این چه خوشگله خب بیا آره ماما آره قربونت برم حالا لنا رو باز کنیم وای هم هیچی نیست 1 2 3 آخه من نمیدونم چیه. مال لنا گوشواره دستمال آفرین قشنگ بود اینو دیگه باز نکن باشه ما اون دیگه مال خودش ماکان مال خوشه ماکان نانا پوز کردی؟ آفرین. بیا. اینی رو. سلام سلام خوبستان سلامتی بابا سلام. کاری کردی بیا بشه کتا بخشی ما همش مزام شمی و اون بده جوزشان نه دوباره مالی کیفی مزامو بود. بده جوزشان هم دو بیش کنن نارم بخشی ایگم این چه کاره وای کیه؟ باشه ما بس ای وای ماکان نیست. آجی رو بوس کردی بابا؟ برو آجی رو بوس کن. نه؟ بریم تو بازی کنیم با خودش دیگه آجی. بس بیا بیرون عمه برید تو اتاق خواب باز من تو. بریم اتاق خواب خب بریم. ماهی گویم بردم یه قبری نشون داره یعنی جیگر هم تشکیران نه یه سنگی سرش نایبینه یه سیمان همین چینی کشیه بیه باش برو بزن. ماما بسته است بزن دایی بود اگه اجازه بهت داد در باز میکنه اگه اجازه نداد اصرار من دایی در براش باز باشه اتاقه؟ ها در سیش باز کن بعد خیلی ناراحت شدم خیلی انگیر بستم گم ایشانم با هم موقع مراسمش نراییم ما بچه چطور برادیم نه چه نه تو هیچ کس هم نه اصلا ما اطلاع نشتیم ایشان نراییم مراسمش بابا ما اون موقعی که تصادف کرده بعد این بیمارستان عرض موضوع آری گل بارداش بردش بخوام برم یه بیمارستان ولش کن. بیمارستان دیگه پس چه الان این موضوع رو میگی بابا نه تو هم خود بیهوش بیتم ازت خوری ناشته تو هم من بیمارداش اصلا بردش بعد مریض از یه بودی. بودم ما فهمیدیم ما مجرد نکردیم و تو جریان بگیم زمانی هم که چه هر رحمت خدا الله اصلا ما دیگه خبردار نکردیم نونی تا کی به چند تایش جنازش چندی گفت ما نه هم فامیلشون تو که نداشتیم با آمار دارن رو به هیچ چیزیش نیست نمیم چه؟ نه به توی که با گوش مرد بعد خام حالا یه سنگ قبل بستونم سیش خب بعد که بریم سرش بابا، هم خود دستت خالیه هم همون دستمون خالیه سنگ قبر حداقل الان مثل امروزی یه ساعت بینید رایی واخونی و یعنی اگر بره ببینی اورونه یه سیمانی اصلا نه اسمش سریزه نه هیچ وقت سیمانی کشیه. الان مویگم اگر ایگوه تا یه ختم قرآن سیش بگیریم یه مراسم ختم قرآن سیش بگیریم بهتر به روش رسه تا سنگ چیزا رو اگه حضورت خودی بعد برسه سنگ قبلش هم ما یه رفیق آشنا دارم اگر کمکمون بکن بابایه دستی هم گفت بترم بزنم خوب ولی اصلا ما
یعنی موقعی که ما رأیام نام ماشین خوب وقت دیارو که اصلا قلبم اجازه ندارم برمیسته رو قلب. خب بابا بگم کن ما هم قومی 200 تا رفیق دارم اولی رم هم اصلا میله گرم که بترسه بودیم قصی بذاریمش که مثلا برج یه چی دیدیمش ارگوی کریم خوی رمیزنیش هر همگونی داریم باید یه خورده سر کنیم تا دست اون باید رو نیگم سنگسی سنگ مزار شخونی سیش ولی منطقه شما یه خورده تحمل کنید تا خود دست اون وازه بود خودم خود هیچی نوره خودم خود تازه به سکونتی آواره بیدید اونو فراختیم این کن بابا حالا صبح بگیریم خط مبارانه شو بگیریم یا به نظر حالا یا صبح زور چون باید چند تای خبر شد کنیم اگر زور میرسیم یه میسی شد هر هم اون بیلد اوکی ندام و نه ما آماده این ایترین بیاییم یک خدمه انعامی سشیده دست درمان حداقل بنا داره روش ما آرامش بود خدا رحمتش یعنی خدای اعصابم خورد و بی دستونم در نکنه دست روزم با ممنون نه با اون خیش کار نکن نه دست خورد در نزبرم دست در نکنه ممنون مامان وظیفه مونه بابا. شرمنده به قرآن اصلا ایشان ناشان اونم چی بابا بگیرم اصلا مرخوی گم زیاد خودت ناراحت نکن با مرور زمان همه چی نفهمون درست ولی اگر تو هی بخی ناراحت بری و هی خود اذیت کنی خود از بین میری دست در نکنه نه حالا خب یه چند تا رفیقی ما دارم باشون صحبتی کنم دیگه واقعا اشکال نداره همین امروز صبح بیاین بریش مثلا یه چک بیسی فلان دست در نکنه همین باش باش یا خود مثلا؟ ها خود بگوش اگه میخوام برم یه خواه هندونه بسیده بسونم خب برام سیدا ایدی همیشه او ایدی بابام هفت ایدی ببینم اخلاق رفتارشون چطوره؟ خب بیشم خود خیلی؟ ها بیا اینا من اخلاق رفتارشون چطوره؟ ولی دونی بشکام چه؟ بشکام ماشین ماند علیه؟ خب گم هونه خوبه میسته و اصلا شغل نارم به دروش کن و خواستم اینا من یک شبه اشکال ندارم خواستم اینا من اکسال عملش چطوره خواستم اینا من واقعا ماما دای علی داره پیش دای علی بگیر خواستم اینا من رفتارش چطوره مثلا سی چیزی اومدی رو لب خلاده اصلا به هیچ که نیوره تو مازه اصلا نانم بگم اگر خواهم برم اینا مسیح داشت آدم خویه ولی او یه سری رفت میشن خب خیلی مثلا دوران پیتی که خیلی ایگه دابره بشین خیلی ایگه دابره بشین این کن خب ولی دنونم و بیشترم و درسی خواهم برم بینم من عکسال عملش چنه چون ایدی گو مامانو بکنم خب و خواهم برم من عکسال عملش خود خواهم برم من عکسال عملش چطوره به نظر خوبه؟ اگه وقتی گوی خوبی ای با خوب رفتار چه نه داشت نیگم من خب با داشت نخواستم بیکنم من با خود خواستم بیکنم بس خب خب بشین نون بخوری سوره تو بشین خیلی خوش بوده نون چیجی؟ حالا سلام بیا کنیم توی داخلی بیا بیا
کیلوه ممنون چنده؟ یارتون کنه ما خیار جزیره ده نوریم دو سه هفته ممنون تشکر این خواست بیومه بفرمایید آیا خاری را دمیش دایی ای بای ای بای دا بحرم ای بای صوت حالا ایغا افونه چه نماسی ای بای حالا اصلیش قربونت سلامتی برمی برشن خورده اش بتینیم کمترش با اجازه فعلا بابا بی قضا این خوابی فاطمه دست در نکنی به جرمان رو خشم آقای دی ما دی تریک دی برای میره میری برای قبل میره من نشونم ده بعد قرار صبح یه ختم قرآن خوش بگیریم میره؟ ها ظاهرا البته نونم سیش گرویم ختم یا نگرویم ولی چون رمو رو دیوم سنگ قبل ننان سر قبلش واقعا؟ واقعا تو؟ نه نایده ما ایگو سنج قبل نه نه نایده چقدر بر ها بعد از بخوام یه ختم قرآنی بگیرم بیشتر امروز ما یکم با مامانتون صحبت کنم یکم هم با هم دیگه دیره آشنا بویم بچینیم دست در نکنه اختیار داریم نگاه من چی خواهید دقیقه آقای دینه بسید چرا؟ اینه از بخور بگیره بازش کنم بده اشکری خوابی اسیتی میره باسم نه خواهد میتونم چطوره دا خول دلم پرش غمه آخی خو دست خواهد سلامتی ولی همون باداست میترم آقا ای از راستی تو سنج قبل ننانه ایگون بلش که از جتی بود فقط وایسا میره جب کمو چی نونم ولی مخیبان تصادفی کرده بیان خب حال روزم خونه بی بعد امروز با عامله پرسیم پس ایشان هم رنگ براسن خب گوشتی که تنه بیمارستان بیدی نداشتن خب امیر او بیمارستان مرتبطش کردن که ایرو دکترلش خونیستن به تا برمیش مو بیمارستان نه باباتی نه نداشتن رئیسا بعد ما دیم امین گوین مثلا محمد خدا رو هیچ پاشو دشمون نمونی کردن و نلسته آدم عجیب غریبی اینی خیش خمره تو با اینش چی دیگه قرار
شهرمنده آموزی آموی تو والا راحت بنویسم فکر کردیم سر حرف نظام فکر کردیم آها هم نه دنیا رو زیاد سخت نگه خب مردم همه زندگی کنه نیما یه چیز سری مرد چی راحتی چشی همین هم هستن اون نافمونه با بدبختی بردینه حالا اگر اون حرفی که بعد ذهن قبول کردیم تو خود حرفت خوبه شما خیلی بهتره یا پس دوستی دای من ایست و سواب گازینو باز خواست رفتاره خاطر از یکی وای لنا پرونه نه نمیش نگاه باش یه وزی چیه اما نه گرم از زهی رو بیبستم حالا شما صبح هم خودتون بیان تشریف بیاریم راسته؟ یه ختم قرآن خواهد ها؟ حالا یعنی تصمیم نگیریم شو برگزارش کنیم یا حالا قرار بی نهار مرغ بدیم خب اگر نهار بخوایم درستش کنیم هم مرغ ایدیم ولی اگه شنبو گوش درست کنیم درستی هم 5 تا صورت کارکن نیستم بادی ها
خیلی بیشتر بچینی؟ نه با چم برشو بهتر بادی برشو این داستان همین زیر دستی فقط زانه درست چی؟ بگی بیایی هلا یا خوبه باد خیلی بادی ها اصلا همه شی بره نیمو بسیم هم نیمو همین دومه بود آده بشه میره پایده بشه میره پایده بتنش دوم بشه میبر bien, bien, bien. بس او میخواین او نه نه ریسه آقا ایدی میاری اون بیارم دونه بسید باید مامان تو من خسته بود کار زنگرمش با کار بغل صدا آسونه؟ نه والا نه؟ گرما تاله خارو بیدم از یه 20 روز در زلیل رو بیدم لیتیان رو منی درسون خیلی درده که او دستت که تندون که به خوب میده بند نیست یکی از روی تیره ببینم کاری کاری بیرده بیرده جرمانی دست در نکنه در میخوام بچش اختیار شرماندم چه این خوشخواب سرمایه بذار خوش اینو با کوی من بایی با ماری چه سرده نه زمه دیده نه اختیار دید همه خواست نه من بس وی جرما وی بس برام خیلی چه خبر ده خاله خوبی؟ سلامت امروز میام با حرف بزنم دل آقا ایدی او روز میبی خونم رو میگو من خوابم روستی کنه بعد موهیگم خانوادت ایدونه نیانه گوها با دامینو صحبت کن گم خون بیام بپرسم شرایط ما بگم یه وقت خدا اینه که صبح هی نخیم بسیم با هم دیگه جرقال بس کنیم خود خیدونی خاله مو یه دوری دارم مو خدا بیامرزه میرم رحمت خدا رایک یه مجلو اولش خواستم گویم نه بخاطر دورم و گم یه فرصتی با خون زنده این بیام بسا ننام تعمی که بابا داشته بونه به چشه بعد حالا اومیم باشان صحبت کنم بینم من نظر شما چنه بله البته والا زفتش که نه هم مثل بچه خمه پتوری نیست بهترین باید ساز باز کنیم مشکلی نوری سی قضیه نه ما مشکلی نداریم بعضته در چیه رو نه با اختیار داره خویی و خود سلامت
سلامتی ممنون. البته باید ساز باز کنین، باید چه بهترین روزگارتون بگذرونین. چا تو دار مارش تو دست در نکنه. سر ولی کم گیریا همچین شخصیتی داشته بود که بخواد کنار بیا، ولی ما خیلی ترسیم گم حالا شاید برم او رو با هم برخورد بدی داشته بودن یا مثلا یه حرفی یه حدیثی منش داره، ولی مشکلایشان یه قضیه خوب و عاقل و فهمیده هستن که اصلا ما کم خجالت کشم ما یه حرفی چیزی بزنم. چه فرقی کنه همون دوره هم به جنگاری دورمونه دوین بسمونه. دستون در خیلی ممنون. سلام. لطف کن ممنون. سلام. حالا پکه دقیقا نیرونه کنوا کنی؟ یا دست رو دا تا بسینمش؟ خب تا بسینمش یا دست رو دا هم کنپاشید. خواستین کنواش کنین؟ بله. زنگ هم بزنین تا بیام کمکتون دست اینا نبوید اقل یه چویی خدای ترانستون درست کنین. سهر. دست دارم. قربون سلامت. حتی یه دست رو دا هم وش دوریم هر پیخواستیم که کنپاش بزنیم هم خمته ناخنی تره. بله. یه مسلمون یار بیا با. امی چشم. امی خمیام آقایدی هم حسه. دست دارم. نفیلم انا موصل اصلا يعني ملكي يا شجار خمس دقائق طوری نیم. آدم باید زندگیش رو ترک کنه. خم خود بگیره. ها خم خود نمی‌فهمم. زینم. این مزامت پشت سر میخوای آیه کار یک کار میکنه موازد این پاچه قلایه نه؟ تنز خلا ما بهش بگیم پاچه قلا. این چقدر خاصیت زیاد داره؟ هیچ خاصیتی نداره پاچه قلا خیلی خاصیتش خرابه خیلی هم یکم خوش میگه درنج خلی نان میکن مرمون تو تامی خدا قوت که هذا شو ورشو دست نکنی تا بیا برم این ستای نقایدی؟ یا؟ اگه گندم یا جوی که خوبی نباید با دست بشنی تا خوشسالی بیستن این هم انصاف خوشسالی اصلا بارون نده